جمع محمد کجایی؟ همیدی نگام کو خرما خبری نارو چه کار میکنی پنجشنبه؟ نگام گله خرما نیه خرما با گوخونه هم رفتن سعی کردم هیچ جا بیامد من جیبه کشتون نبودم نه گردن ما بند باشه دیشب برفتون که گساله و گوه جمع کنون خر به گوخونه هم نبود میگم حالا گوخونه هم سعی کردم با بیلا گردن ما بند باشه بابا خبر نشه پوست تور میکنه مسئول از اینا که تو چرا خره چه کردی خره خبری نارو اشته خبر نداری خبری نارو من تو کادون هم سعی کردی ها برو یک دقیقه دگم سعی کو بده بخیشو بده خره دیشه بده تو بیا پنجشنبه به محمد و گونگی چی نگی چه کار کردی؟ با بیلا دیشب که دم نمازدگر که میته نمادم از سهر و از سیاه به چینگه میجو او تا مله بالا نیه همین جگاه همون دخترک لیلا که نامه را وردک همه که نامه نورده که تو نامه خوندی همون خر به دست همه بود من خر یله کردم من حالی هنه بیاد ما آمده که تو میگی انمو نون تو براغه نو کرده با بیلا با بابای چی نگی چوکو با محمد چی نگی که شیطونیه چه کار شو؟ نبی خواهد نبود؟ نه انال پیار مکه نفهمه اور میفهمی بالی یک جریب زمین مرتکه که مثلا ماسته نداده از اوره که او خر جلدی بیدک چیزی به انال پست ما تور ازی گونگ میکنه گونگ کنه میفهمه با بیلا تو سیکو تو برو میتونی به تا محله بالا برو به تا محله بالا برو کیرم رای کنم بده سیکو خرکو میشناسی دیگه بده حتما نگاه کو سراغم بکو پنجشنبه بزی چی نگی برارم که این دیونیه ای به اوش خونیه به پیار مگه بگه که یا تو شیطونی کنی خوبه که گردن ما بند باشه دل بند شما میکنه تو بری تو بیا بریم بله آماد کینه این وقت روز السلام علیکم. سلام علیکم. مندنا باشه ماما. سلامت باشیم. خوبی خیریته؟ خوبی تو؟ خیریته؟ شکر الحمدلله. اینا بابا باشیم. دیگه انشالله برای کار خیر آمده انشالله. بفرمایید. یالله. بفرمایید یالله. همین طرف بریم بفرمایید. بیا بابا بیا. یالله. بفرمایید. بفرمایید. یالله. یالله. بفرمایید برادر بفرمایید. خوش آمده. نباشید. خوش آمدین. سلامت باشین. تشکر. ببخشیم این گلو چاکلت ها اینا خیریته ولی به غافلگیر کردین.
راست برسیم لالا خب مال خوشت بشناسیم از اون قلی پی بله میشناسیم بله. از مزاحمت چی بگم دیگه انشالله برای کار خیر آمدیم. همین بچه ما بله بچه ها شما داخل تالار دیده بودم گفتن خیلی مردم زلار بگیم زلار اگر خود دیده بودم. بله و داخل تالار خوب گفته بودم خیلی مردمان شریف لایقی هم خواهش میکنم سلام. دخترک هم دارم به خونه. انا بخیر انشالله بیاوردیم که بچه گرگ ما بخیر انشالله به قلمی خوب قبول کنیم. انشالله با خواستگری آمدیم. خب حالی که خوش آمدیم ولی به نظر من دیگه راه و رسم ایتینیه که شما بخیزیم خودی همه چاکلیت تو دو دسته گل و آخه اول رسم به اینه که هم زنا میایم به خواستگری میایم بعد که زنا باز بیام اطلاعات بدم به مرد خونه بعد باز قرار گذاشته میشه شما به خونه مادر خود بیا آوردم با کجا آورده؟ مادر خود من دیرونه پریرونه پیش بریرونه پیش بری رو بیا آوردم من. خب چرا ما خبر نداریم؟ شما نبودیم ما نگفتیم. خب پس شما چیزی نگفتیم نه ما فقط بیامدیم به صلاح بیامدیم اینجا گفتیم من که چیزه انا معلومات گیریم فهمیدیم؟ بله ما با معلومات آمدیم. انا مدام گفتم مثل که خیلی مردم شریفی معلوم میشن سلامت باشه مردم خوبی معلوم میشن گفتم من پسند کردیم. شاید هم به حساب دیورداری آماده باشم حرف رو بالا نکرده باشم. چیز مسلمیه دیگه چون خانواده به من هیچی نگفتن که کی اومده کی نیومده. خب بالاخره بنون حق همسایه‌داری اومدن خبر بگرفتن دیگه با خودم فعلا هیچی به شما گفته نمیتونم و خیلی برو رو من خانواده‌ام امروز برعکس نیان همه رفتن با مجلس رفتن. من تو کورسیزی خدا که با خونه بودم که مگه شما دم سرا مگر برمیگشتیم میرفتیم باور کنه. خیلی تشکر دیگه حالی که اومدیم قدم رنجه کردیم خوش اومدین اینا رو پس همینجی باشه بگذاریم که خانواده بیاین جلو خود اینا گپ زنم ببینم چقدر شناخت دارم شما بچه شما رو بدیدم خود دخترک خود گپ زنم ببینم چه کار میشه. مشکل اینا سمانه اینا مهم نیه سمان مهم نیه باشه ما برای شما چای بیارم. چای نه دیگه نمیشه نه نمایی فولاکس اینا آماده آخه جا نمایی گوش نمایی خیلی با باشه یک زمت کشن شیرینیه چای بیارم آماده دیگه برادر بیا اغلا خدا من را خودم بود چون صحب کنم چای بیاره که ما ببینه بشناسه گپ زدن ما بفهمه همیشه سرکنه مرسی کنه قیافه مرسی کنه خب از روزی که دیگه همین فلکسا شده دیگه زحمت ها کم شده دیگه آماده تیار هر لحظه که بخوایم چای آماده دیگه آخه میدونیم به چه میره نه گپی نیه دیگه خواهش میکنم شما من نمام چری؟ نمام تو چی؟ من نمام نمایی شما پس خیلی نداره دیگه بچه کمان که نوزونه تره که ساعت ها دعویجه میشه دیگه بیخی دیل از دیگه هم تبری گوش نگیری که صبح وقت چای هم بخور صبحانه هم بخور. خوبه ایچی که من کارکس نپرسیدم شما چه کار میکنیم بچه چه کار میکنه شاید به جریان نباشیم ما هم داخل دیگه به حساب قریه خب سیاهی داریم شاید الان گندما خور پیش مطال نورده باشیم کار کنیم نه باور کنیم حقیقت نه اسیو پی از مانه اسیو پی بچه هم اینجا کار میکنه او بچه هم هست یک بچه دیگه هم دارم اسم من گلک اسم مرجم پنجشنبه یک برار دیگه اینم جمنم داره او هم هسته این برار کن میرم خود من به سر زمین های و زمینه که از اون اقام سایه گفتم بی خاکا از این تبالا کن حالا به او جمع آمدیم به خواستگری یا به اینا آمدیم به گیلک؟ نه به گیلک آمدیم به گیلک بخیر بچه کلون مامینه دیگه انشالله بله باز بخیر که خلاص شد با نوبت ازونه باز نوبت ازونه انشالله بخیر باشه بچه کلون شما اینا هم دیگه؟ بله بچه کلون بله خیلی بچه خوبه بچه کریه بچه صداقت کاریه درسته این قیافه میبینیم دیگه درسته صحیح بخیر باشه دیگه ببینی که چی میشیم شده هرچی که قسمت باشه نصیب قسمت هرچی نصیب قسمت باشه دیگه مشوری هم لازمه که ما باید بکنیم خود خانواده دیگه ببینیم خود دخترک ببینیم که چی میگه خود چی میگه دیگه اگر انشالله که اوکی دادم ما بگیم خیلی دوسته دیگه انشالله تو چی میگی بابا؟ کی؟ اینا دیگه میتونه گپا میزنم من خیلی ماما خیلی ماما هر روز بدیدیم تهرا من به خرخو میرفتم به شما گفتم بیا این سوار چیم بیا چی ما نیه یاد منه گفتم ماما اگه پیاده این بیا این سوار چیم
گفتی نه ماما جون من ورزش میکنم. ورزش. ورزش. صبح وقت من به سیاه میرفتم. درسته. حقیقتا صبح من عادت ممینه دیگه. بعد که کارایی که داخل خونه میشه میرم سرا میرم دیگه کمک ورزش میکنم. از شما دو نفرم دیگر خونم بدیدی بدی. یک روز بدید. همین طول عمر بم درس را گاهی درس را. بلد بود خونه رو بلد بود راست میکنم. خب بخیر باشه ان شاء الله. سلامت باشه. اگه با ما اجازه بدین خیلی شیرین باشه. چای بخوریم بریم شما چشم مشکل. این اسپگی راست ما میخوام. نه همین شیرین میشه. نه خونه شما مثل خونه ما این قدیمیه دیگه. خیلی خوبه این خونه رو باور کنیم. یعنی اجیل الله ایت شما بگم مال گپ بالا شد. برام خونه نمیده درست کرده برای خوب. یعنی تابستون هم بیچاره از گرمی و عذابم، زمستون هم از سردی و عذاب. این خونه ها نعمت بزرگیه. باور کنه. چه خیلی عجله داره ما میره. خب آسیا میشه آرد بیارم. گندم بیارم. نیه این زلغک شده که من زودتر میگم مادر خبری ببرم. خب نه دیوان که فعلا هنوز هیچ خبری نیه، هیچ خبری هم نداره. یعنی میشه حالا به خدا. بله بابا. سلامت باشیم زنده. بله. خیلی شکر. سلامت باشیم زنده باشیم. اینا بابا میگم باشه اینجا. بله. اینا باشه اینجا. گم نمیخورم. این باشه. هر جور که سلام میدونیم گپ نیه بفرمایید. باشه بفرمایید. بفرمایید. یا الله. یا الله کسی نیه بفرمایید. شکر. سلامت باشید بفرمایید. جان خیلی دیگه شما سلامت باشید. ما بدادید. بله اسم شریف خورم که برای ما بگیم که میشه داخل بشید. ما هم اسم شما رو نپرسیدم آخه. ماما شاگله. ماما شاگل. بچارم که معرفی کردم. اسم پیار ماما شاگله. من گله کن. این هم پنجشنبه. جمعه هم داره. جمعه هم داره. اسم شریف شما. خب ماما ایدگو. ماما ایدگو. بله. سلامت باشید زنده باشید. بگو. خیلی. من خبر میدم تو جمع خاطر جمع باشیم هر چی که قسمت باشه. بخیر. یعنی حالا دیگه. هر چی قسمت باشه. سلامت باشه. ببینیم که ان شاء الله هر چی خواست خدا باشه. بریم پناه شما بخور. خداحافظ. خوش آمدی کاکا. خوش آمدی. خوش آمدی. سلامت باشه. زنده باشه. بریم پناه شما بخور. خدا عجب خانواده. خوش آمدیم زنده باشه. عجب خانواده سادی اینا به خدا. هنوز خواستگاری صورت نگرفته به من سمن چاکلت آوردن. دوتام دسته کن یک برنامه ما راه دیگه. خدا میدونه اینو چه کار بکنن. خیر باشه برو همین چه کار میتونیم بکنم. بگم لالا. بله. همین آسیامانه. بله. همین آسیه سرال از شمانه. خب. همین کار خوبه که گندم مشتری هم میاد اینجا آرد میکنی. هر کی روزی خو میخوره. خب خیلی برای من هر کی روزی خور میخوره. ما اینجا 50 سال آسیا خوردان شما هم عرض میمم دم دیکون متعاق استاد نکنید. هر مشتری هم میاد شما 2 روپیه پرزنته اکثر گندمای آرد نکنید. ما صبح تا شون ششتم برای 2 روپیه پول. هر کی ماما جو روزی خو میخوره. تو فهمیدی؟ ماما جان. بله. امیر گندم آرد نکنید. بله. دیگه اینجا شما نبینم خدا برام گله خبر چه میفهم چه کار میشه. از اینجا وقت زین بریم دیگه. تو وقت برو. ما چه برو؟ وقت برو وقت. دیگه اینجا شما نبینم ما وقت جمع کنیم. وقت برو. خدا مسخره کردی. وقت جمع کردی. بعدم برو برات کار کو. با مردمی بدین شما. برو برات کار کو برو. عجب مردمی شما مسخره کردی. یک دو سه چهار بیلا چه زکوت شده ای چوامو
آدم شعل شهید میکنه گردن ما بند بشه. مدام میگم بابا یک چیز میگی بخریم میگی حالت حال سیک جلوجی آمده حالت سیک جلوجی آمده اینا من قبرگاه مرامت بکنده یک سرای دول کش کن. پشت خرگوش می دول شما پیوند داره رهبریو. مدام دی کوچه زمان ماست شو سویا میارم اما هم سویا مارد ها کندو بیاد کنم میگم بیا من چاره بیاد میکنم آره ما که میرم چه که من میزنه اگه ما بفهم ده این داره تو باشه گب زیالده چی میگی تو؟ نگریه نکو بگو چی میگی؟ اما سیاست من دام دی کنم میارم من سویا مارد ها کندو مارد میگم ولی مارد کنم پیش بگستون من بزرگ میتکتاله من چاره بیاد میکنم آها همون متلق میاد بابا تور بزن چوب کن بابا خوام بابا بخیالا صبر کن چوب کن گریه نکن بابا ها چی میری؟ بابا پنجشنبه بیامده که سیاه که روز خودی مقال کرد بیامده که میگه که مر بزنه گندم خور مرتا که بیاورده اینجا آرد کرده مر بزنه کجا شدیم بابا؟ آره بیا خودم آره میگه مر بزنه کجایی؟ چی گفه اینجی وی؟ یه یاده چی جگه داشتی چطور؟ پنجشنبه چه کار شد؟ پنجشنبه بیا یک منوق لوایم شاد کرده بود خیراته چی گفه؟ ایچی بابا جمعه آسیا سیار میام دم دی کنم استگم سایا گندم گفتم یاد کنم بیا من چهار پیاردیم ما که میبرن چرا مشتری ما آدمی که مر بزن برو ما بابا کلیو اون موتر که موتر دم دی کن بابا برای میگه که ما اینجا کرایه میدیم واقعا اینجا ما مصرف داریم تو میگیم هر روز مزایم کارمون میشه من میرم بابا جا برو من میرم موتر میزنه خور میکنه بشی بابا وقت این کارا میاره ما به جنجال میندازی بره نکن ترمز ده چی وقت دارم بابا صبر کن بیا بره همینجا بیده تو صبر کن بره بشی بابا جلوی تو خدا ببینه بشینک دیگه ما به جنجال نندازن بابا میره کن بگردونم بگو مرکت کن برو از اینجا دیگه آب من خود میرم تو چی کردی؟ نه بله شما مونده بیدیم بله خوشیم بله ما کمک نشه 5 دقیقه خوش شما هر روز میایم جنجال خودی مقبول گفت جنگ نکنی خودی خوبه بله بیا 10 دقیقه دیگه خوب میشم بیا جنجال نکنی بابا خودی مقبولی گفت خوبه مرد خواهم دیرو برای بگفتم هر ور دار بابا جمع کنیم مادر بکن من حق به سر میتراشم این چی بلا افتادم خودی از این مرگاه ازی بلا از این مرد افتادم کش دست ازی به چاپ هم مقال کنه از جگه داده از اینو دیونه شدم